فاطمه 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 بی زحمت در باز کن. وای یخ کردم کلا خیس شدم. خیلی بارون شدیدی گرفته. سرده برقای میزنه. بیا بیا اینو بگیر. عشق یا خدا چقدر شوری شدمه. خدا سلام. چه خبر اینجا؟ خیلی بارون زده. دیشب سالا بارون بیا کلاسی چه برات رو در راسش که دون بیشتر سما خردا. چقدر مال چیزی چقدر خاکی شده. این گازم تموم کرد؟ دیشب گفت گاز داره. کی تموم کرد؟ امروز صبح تموم که. نزدیک صبح؟ آره. سما خوردی؟ آره کلا زیر پامو خیس شده. آره خدا من امروز دادن کبسو بخرم بسته بودن. چه باد طوفانی فاطمه. یا خدا بارون خیلی شدیدیه. بار اومد تا این پلاستیک اینه بار بو اندر خوب راست کردم. خدا اومد به بریا. ترسیدی؟ همون غار بهتر بود. آره آقا تو بهتر بزنی. این سرای. خدا من کسی شده چادر. نمیدونستم میخواد اینجوری بشه. بعد میرفتیم داخل روستای جای پیدا میکردیم. آره من کلا خیس شدم. خیلی بارون وحشتناکه. دیشب که من رفتم تا بارون میزنه. خدا شکر پیشنی آوردین خالی شد ها. خدا پلاستیک هم بار برده بود؟ پلاستیک هم بار برده بود. صادره بار تو تازو احساسی خدا نگاه اینجا کثیف شده نه. حتما برای کپسولی برای اون بخاری بیارم. پلاستیک راست کنم بار صادره بود نمیگیری و میتونی چه استفاده آه ای خدا از اساس نمیشه دور بارون شده آره دور چادر جارد پاهات بود به خاطر همین سرما خوردی. آره آقا پاتون خیلی عطب دارم. خدا بعد چند تا بلوک میذاشتیم زیر این بلوک هم نداشتیم. باید بیننده ها پیام میدن که این زمین برای کشاورزی مجوز نمیدن لکی اونجا نوایسین. چیکار کنیم؟ تا بریم یه زمین دیگه پیدا کنیم دوری فایده نداره.
انشالله که بشه مجوز بگیریم. اینجوری هم که فایده نه، باید هرچی زودتر یه چیزی برای درست کنیم انشالله کمکی بهمون برسه. خدا یخ کردم، چقدر سرد اینجا. گفتم الان پیشنیک داری، الان داغه گرمته. نه بابا تو بود این بارم که یا سنجد چه میده تیسون دزدام دوستش خانم خیلی با برند از تنی برم نوزد دستش. خدایا منم یخ کردم. چه چادری گفت که زده آبه و آب ازش میزنه بیرون. مرد دروغگوی بودی فروشنده، گفت این زده آب این چادر وقت آب زده بیرون. همه کس همه دروغگو شدن فاطمه، کلا بردار شدن، خدا خیر نبینه. باشه قاپراتو تاثر مای خیلی آره شکرم. آی آره من کلا خیسم. آدم غذای چیزی بخور، هیچی نخوردی امروز. گفتم کپسول داری برات جزر خریدم. خدایا برم بهش بدمش فردای کپسولی بیارم برات. خیلی سرده. ای خدا ای چقدر نفسامو بخار میده. غذای بخور تا ببینم دکتر. خواهش خیلی بارون میوه براتن خریدم بخور. داخل قاب کردی تیسون آره اینجا خوب بود چه نذاشتن. وقتی به نظر من الان فایده نداره، باید بریم یه خونه برات کرایه کنیم. گیرم نمیاد. اتاق کوچولویه دقیق. من پیگیرش هستم. نوش جونت بخور. صدقه دبقای میزنه. تب داری؟ باید بریم دکتر. زود باشه غذای بخور تا بریم دکتر. طوری نی پول داری به خاطر برای دکترید. یه چند پول بود گفتم برای خرجید برم وسایل بخرم برای دیگه بریم بیش دکتر. خدا بزرگه. اشتها نداری؟ خدا باز برد و مخاطی
باد نگاه کن. یا خدا از این شهر حالا میتونه داره مافرا. خیلی بادش سنگینه. آره لا ارچه پلاس کنزن باری بره چپ سنگام تا برد با میبر نمیشه. حالا سب کن تا همین باد آرومتر بشه. ارچه لا انزلی چادر اساس لنزایی برید نیترا. چقدر باد سنگینی بود. سیلا کلن خیس شده فاطمه زیر پات. اینجا فایده ای نداره. خدا خدا اینا زیر دشه چند کلن خیس شده. نگاه کن. ای وای ای وای ای وای. چقدر باد میاد. آه خدا تا بریم بیرون محکم کنیم صادر رو وگرنه باد میبرش. میترسم بریم بیرون باد ببرش و نه خودمون داخلش نشستیم چه سنگینه باد نمیبرش. سب کن برم بیرون ببینم چه خبره. سب کن برم بیرون چقدر شده خدا ای خدا. فاطمه آب داخل دبه آوردم دیشب کجا رفته؟ باد آب ریخت؟ ای خدا چرا زحمت کشیده فاطمه اینا آمدی زاپای خودت ها؟ خدا چی میخواد بشه اینجا؟ لا اله الا الله. بارون و برف و رو کوها داره برف میزنه اینجا بارون میزنه اینجا هم برف بزن دیگه. ای وای وای چی شده؟ فاطمه باید اینجا آبروشو درست کنیم. آب نگاه کن کلم یا میره زیر چادر. خودتو جمع پوشون بیا بیرون. چرا سرده خدایا چقدر آب میان میره. ای خدا آدم تو مریضی نیاد بیرون. سب کن خودم آبروشو درست میکنم برات. وای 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 خدا ای خدا ای خدا خدا عشق و باد داره. بیا آبروش رو درست کنیم برو داخلی بشین دیگه از داخل میگیریمش. وای وای خیلی فایده نداره فاطمه. این خاچشو جلا رو برزی اون ور چیز و گود بشه بیا بره.
فاطمه بدش به من تو نمیخواد کلم بزنی بدش فشار به خود ندا بدش به من دوربینو بگیر دستشاتو دوربین ببین من قبلا تو کلم که بیا سر آقا تو باید سنگ برید ریزیستر اشتان کنید بارمه برید خیلی سرده آره قافلاتو خدایا خیلی شدید شده بیشتر کانم آه سرمان زیاره بیشتر سرمان کلا خیس شدم فاطمه ای خدا فاطمه بارون رو نمیدونم والا نگاه هواشناسی نکردم بلند شد تا بریم پیش دکتر بریم می کسی بهت پناه نمیده امشب تو این بارون نمیشه اینجوری باشه تا بعد خب من میرم یه دکتر میارم میذارمت خونه یه چیزی پیدا شد خودم میام دور چادر تو درست کنم سنگ میذارم باش باشه باش خیلی سرده نگاه تا شب برق میزنه رده برقا خیلی میترسیم بریم بیرون چند دقیقه وایسا دقیقه بارون بند بیاد به آب ریخته روشن گازش تموم کرده ای خدا چقدر آب اومده اینجا وای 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 لن آب رفته زیرش یعنی نمیدونم بادمی هم کم آب اومده دا خودت تنهایی پلاسشو انداختی روش؟ وای وای بار بردش داوشی بین قابلاتو تا بریم تا به سنگ دیده بشه باشه خدا بیا بیرون بیا بیا گوشی رو بگیر تا من سنگ بریزم دور چادر کلن خدا
گوشی رو بگیر تو نمیخواد اذیت خب شی. بیار آقا نه پراتو. میخوای الان دکتر کثیف میشی، نمیخوام کثیف بشی. ممنون آقا پراتو. خودم خیلی خیلی ممنون آقا پراتو. تونم از زحمت افتادی. بخش. نه آقا پراتو لبسته ای. خواهم باید. میخواد بیاری یا نه؟ نه آقا پراتو تا صادم برام خیلی. فاطمه چادر تو بیار تا بریم. خیلی سرده، بیشتر مریض میشی. چه بارون وحشتناکی خدا. فاطمه بس چه بیا بریم. فاطمه بریم دیگه. بذار چادر رو بخوابونم. نمیشه اینجوری بخوابونیش. بخوابونیش که باد نبرش. ببریم. سادتو بنداز که خیس شدی. کاپشن خیس شده فاطمه. بریم داخلی روستا پیشیه خونه یه چیزا میزی کفشات چیزاتو پاک میکنیم. به واسه من زودتر با بیا که بارون بند اومده. همه پیش دکتر ببریم یه خونه یه جایی. خدایا انشالله کسی بهت پناه بده. یا
ای خدا یه ماشینی هم نمیاد ببرمون. ماشینی هم به راه نمیاد بره. کسی هم نیست چه. فاطمه خانم مریض میشی اینجوری این کارو نکن. آقا پاتو پزش کسی رو برای این بیمارستان. یا خودش کثیف فاطمه اینجوری بیشتر مریض میشی. کلا خیس شدی فاطمه. کفشات رو تمیز کن. آه. حالت بهتر شد؟ بیا چادرت هم بگیر.
این بارون یا بریم اون طرف یه ماشینی چیزی پیدا کنیم بریم باش. فاطمه خانم من وجدان قبول نمیکنم تو رو برند داخل اون چادر. گازم نداریم. بذار امشب ببرم به پیش یه بنده خدا یه جای چرای کنیم. دقیقاً یه چند پول داریم برای چرای امشبمون. خواهش کنم. یه زنی بود اون دفعه بهت پناه داده بود. بریم اونجا اگه پناه بهت دادن کرایه‌اش میدیم. کدوم زن خاطرات یه پیرزنی بود روزای اول رفتی پیشش یادته؟ آره خاطرات خیلی خوب. آره زن مهربونی بود. تا بریم پیشش. همین نزدیکی آسمونشونن. تا بریم یه روی بهش بزنیم. خواهش کنم. خواهش کنم. بیا تا بریم بیا. بیا دوباره با اون داره شروع میکنه. در همه جا برف زده. یالا. سلام خاله خوبی؟ والا یه زمینی خریدیم اینجا. یه چادری هم خریدیم. باد و بارون میبینید که هوا چجوریه دیگه خانم. سرما خورده بارداره گناه داره. بی زحمت یه جای بریش امشب. امشب میتونی یه جای بهش بدی. کرایه‌اش هم میخواد کم پول دارم کرایه‌اش هم بهت میدم. بارونه آن خانم گناه داره بارداره تازه رنگ دکتر اومدیم به قرآن. من که نمیدونم درونه این کتاب روشن. حالا اون شو فقط داشت به تا هوا خوب بشه میریم مزاحم نمیشیم. دست در نکنه خدا خیر بده. خدا خیر بده. فاطمه برو داخل برو. فاطمه تو من برم سر چادر نگاه کنم چه خبره. چیزی لازم داشتی برای برگشت ما همینجا بهم بگو. خواهش کنم. خانم دست در نکنه لطفا مراقبش باش. دست در نکنه تا برن نگاه چادر کنن. یه 2 ساعت دیگه شده خبری ازش نداریم. این باد چی کارش کرده؟ برو داخل تو برو خدا خیرت بده. بارون شدیدی خدا.